طبیعیه مگه نه؟ تو گفته بودی که اونطوری نمیشه. منم منظورتو نفهمیده بودم. حالا فهمیدم. منظور من این نبود. اما من اینطور فکر کردم. بازم اگه چیز کمه به هم بگو. پشت سر دیواره. بیشتر از این نمیتونی عقب بری. تو چرا داری این حرفا رو به من میزنی؟ چه حرفی؟ یعنی الان با در مورد بالا رفتن نرخ دلار یا تکنولوژی دنیا حرف بزنم عجیب نیست؟ این خوبه نه؟ حاله اگه تو اون روز منو نمیدیدی پس چی میشد؟ جون مادرت گریه نکن. نمیتونم اون روز رو فراموش کنم. اگه تو نمی اومدی پس... چرا نیام حاله؟ وقتی خدا کسی رو بفرسته هیچی نمیتونه مانع بشه. یعنی تو رو خدا فرستاده بود؟ و اگه خدا نمیفرستادت تو نمی اومدی؟ من الان با رضایت کامل اینجام حاله. متوجهی؟ با درس آدم هیچی نمیشه. هیچی نمیشه. هیچی نمیشه بابا. هیچی نمیشه. نخیر نخیر دخترم اینطور نیست. همینطوره. وگرنه الان به جای اون من بودم بابا. بگو دیگه. لطفا فراموشش کن دخترم. اینقدر خودتو اذیت نکن. من اذیت نمی کنم بابا. من نمیتونم نفس بکشم. حس میکنم یه چیز راه گلومو بسته. من چیکار کنم؟ بگو چیکار کنم بابا. چیکار کنم؟ در ضمن امروز بدون دادن رونما به عروسم اصلا نمیشه. اینو برای تو. سمین تو چیکار میکنی دخترم؟ برش کن اونو بر کن. بله مامان الان حالش خوبه. تا یه ساعت دیگه میاییم. دستشو پانسمان کردیم دیگه میتونیم ببریمش. متشکرم خانم. بهتری؟ زخمت خیلی عمیق بود سمین. زخمی که توی قلبمه چی؟ کاش میتونستی ببینیش.
میتونستی روش مرهم بذاری. سامین جان، سمین چطوره؟ حالش خوبه، الان بهتره. این خونه سمینه مگه نه؟ لطفاً لباس از تو کمد بهم بده. حال زنمو خیلی بد بود. هم همینطور. خیلی بهشون شوک وارد شد. حاله الان خوبن، بهش شر زدم. همه خوبن، باور کن. من هیچ وقتی رو نخواستم. همه حالشون خوبه. ولی حمزه همه چی میتونه مثل قبل بشه. همه چی میتونه مثل قبل بشه. فقط تو منو ول کن. ول کنم یعنی چی؟ ول کن یعنی تو منو طلاق بده. حاله این یه اتفاق بود. همه چی درست میشه، بهت قول میدم. نه این اتفاق نبود. تو ندیدی چی کار کرد؟ اون خونه ندیدی؟ خیلی خوب باشه. منو طلاق بده. خب باشه، همه چی درست میشه. نه حمزه گوش کن. بابا گوش کن. لطفاً منو طلاق بده، خواهش میکنم. اون خونه ندیدی؟ اون همه خونه ازش. اینقدر مزخرف نگو. این مزخرفاتتو تمومش کن. اگه دیگه این کلمه رو به زبان بیاری من زبانتو قطع میکنم. تو چی فکر کردی ها؟ بر چه اساسی همچین حرفی زدی؟ این چیزا برات مسخره بازی، ازدواج برات مسخره است. هن تو منو چی فرض کردی ها؟ من اون آدم ترسوام که نصف را کسی رو ول کنم؟ من کسیم که پشت حرفم با این هستم؟ حاله من شاید آدم بیگناهی نباشم، اما این کار زشت و ناپسندم نمیتونم بکنم. باشه، اگه تو میخوای این کار رو انجام بدی آزادی. اگه دیگه این حرف رو به هم بزنی زبون تو از حلقومت در میارم. اینو بهت قول میدم. اینقدر گریه نکن. حمزه لطفاً منو نزن. حمزه لطفاً منو نزن. ये इश्क तुम न करना, ये रोग ही लगाए, दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. ये इश्क तुम न करना, ये रोग ही लगाए, दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए, फिर सोग भी मनाए. आशिकों के दिल में ये आस भी लगाए, همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.